سلام و ارادت خدمت شما دوستان عزیزم. سال نو رو به همتون تبریک میگم و با یک قسمت دیگه از 20,000 جمله در خدمت شما دوستان عزیز هستیم. امیدوارم که بچه‌ها تا اینجای ویدیو از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. این نکته میخوام برای رفقایی که برای اولین بار هست دارن این 20,000 جمله رو میبینن خدمتتون توضیح بدم و اون که چطور باید شما از این فایل استفاده کنید. ببینید رفقا، ما 20,000 تا جمله آماده کردیم با معنی فارسی، تلفظ، همه چیز. خب این 20,000 تا جمله تو 40 تا ویدیو تقدیم شما دوستان عزیز خواهد شد، یعنی هر ویدیو 500 تا جمله خواهد داشت. و کاری که شما باید بکنید اینه که اولا که جمله که من براتون میگم رو با صدای بلند تکرار بکنید، بعد معناش رو با صدای بلند تکرار بکنید و بعد سعی کنید با اون جمله‌ای که من الان برای تقدیم شما دوستان حس کردم یه مثالی بزنید، یه به شکل‌های مختلف بیایید در واقع اینو تکرارش کنید برای اینکه اون جمله به تو ذهن شما دوستان عزیزم باقی بمونه. اگر موافق هستید همین الان لایک رو لطفاً به افتخار سال جدید که سال 1402 هست بزنید، هر جای دنیا که هستید، که بریم با هم دیگه سال خیلی پرقدرت داشته باشیم. مطمئن هستم که اگر تو سال 1402 ما رو دنبال بکنید، ویدیویی که من میذارم تماشا کنید، من بهتون قول میدم که تا انتهای سال 1402 حد انگلیسی شما بین 50 تا 80% بهبود پیدا کرده. اولین جمله این ویدیو بچه‌ها: What do you use? What do you say is true? What do you say is true? چیزی که میگی درسته. We were afraid that we might hurt his feeling. We were afraid یعنی ما ترسیدیم که چی؟ که that we might hurt که مبادا احساسات اونو جریحه دار کرده باشیم. دوستان عزیزم، من تو این ویدیو اجازه بدین همین ابتدای کار بهتون بگم we were afraid یک ساختار گرامری خاص داره. we might hurt یک ساختار گرامری خاص داره. دوستان عزیزم، ما در کانال صدای استرالیا یه پلیلیست داریم در مورد گرامر که اون رو باید ببینید عزیزانم تا این رو به صورت کامل درک بتونید بکنید. Do you think is right؟ به نظر شما این درسته؟ Do you think is right؟ به نظر شما درسته؟ I will write to her tomorrow. I will write to her tomorrow. من فردا براش می نویسم. Will you lend me your dictionary? Will you lend me your dictionary? فرهنگ لغت تو به من قرض میدی. خب دوستان، من در ابتدا این ویدیو توضیح دادم که بهتون باید مثلا شما سعی بکنید که ساختارهای مختلف رو استفاده کنید برای اینکه این براتون جا بیفته. یه مثال اینجا براتون بزنم. Will you lend me؟ میتونید هر موقع یه قرض میخواد یه چیزی رو از کسی بگیرید از این ساختار استفاده کنید. حالا مثلا میتونید will you lend me your car? Will you lend me your laptop? مثلا would you lend me your car یعنی ماشین تو به من قرض میدی. Will you lend me your laptop؟ مثلا لپتاپ تو به من قرض میدی و این به همین شکل میتونه در واقع ادامه پیدا کنه. My sister usually walks to school. My sister usually walks to school. خواهرم معمولاً پیاده به مدرسه میره. ببینید بچه، دوباره اینجا ساختار گرامری داریم. من حتما همه شما رو تشویق میکنم که برید اون پلیلیست گرامر رو ببینید. Perhaps she will come tomorrow. Perhaps یعنی شاید. She will come tomorrow شاید فردا بیاد. He picked up the book. He picked up the book. Picked up the book. بچه picked up در واقع گذشته است. داره میگه he picked up the book. داره میگه کتاب رو برداشت. We have to change our plan. We have to change our plan. ما باید برنامه خودمون رو تغییر بدیم. Call up Tom right away. Call up Tom right away. سریع با تام تماس بگیر. Call up Tom right away. Right away بچه میشه خیلی سریع، فوراً. He helped me do my homework. He helped me do my homework. اون به من کمک کرد که تکالیفم رو انجام بدم. دوستان عزیز توجه داشته باشین که اینجا دوباره یه ساختار گذشته داریم. He helped me میشه گذشته. خب She said she had a cold. She said she had a cold. said گذشته say هست و she had a cold داره میگه اون گفت که سرما خورده. The bird is in its nest. The bird is
in its nest. پرنده تو لانه خودش. nest میشه لانه. Our conversation was interrupted by his sneezes. Our conversation, گفتگوی ما, was interrupted, قطع شد یا یه اختلالی درش ایجاد شد. interrupt کردن بچه یعنی قطع شدن، یعنی وقف افتادن اگه خیلی دقیق‌تر بخوام بگم. by چرا؟ his sneezes، انگار حالا اون آقای خانومه یا علامه عطسه کرده به هر دلیلی، مثلا چون الان فصل بهار اومده دیگه، فصل آلرژی دیگه ها، به خاطر همین این عطسایی که کرده این conversation قطع شده. Please give us some examples. Please give us some example. لطفاً چند تا مثال یه نمونه برام بیارید. The bridge is still under construction. The bridge is still under construction. این پل هنوز در حال ساخته. What did you have for lunch today? ببینید بچه‌ها اینم از اون جملاتی هستش که معمولا تو گفتگوها خیلی شما میشنوید. What did you have for lunch today؟ یعنی امروز نهار چی خوردی؟ What did you have for breakfast today؟ What did you have for dinner؟ مثلا میتونی بگی yesterday. به جای today اگه من yesterday بگم میتونه گذشته بشه. درسته؟ What did you have for مثلا lunch؟ حالا میتونیم ساخترم دوباره بکنیم آینده، یعنی فردا نهار چی میخوای بخوری ها. میتونیم بگیم what will you have for lunch tomorrow. ببینید بچه اینا ساختارهای گرامری که میشه باش بازی کرد و کلی جمله ساخت. Have you finished breakfast yet? Have you finished breakfast yet? صبحونت رو تموم نکردی هنوز؟ Can I have some more milk? Can I have some more milk? میتونم یه خورده شیر بیشتری بخورم؟ ببینید رفقا دوباره این رو میگم، نمیخوام این تکرار مکرر کنم، شما دوستان عزیز رو خسته کنم، ولی توجه داشته باشید اینجا به جای میلک شما میتونید تی بذاری، میتونی کافی بذاری ها. این من خواهشی ازتون دارم الان یه جمله رو یاد میگیرید، معناش یاد میگیرید، کلمات جدید یاد میگیرید، ساختار رو بچه‌ها یاد بگیرید، خیلی مهمه. She knows how to play the guitar. She knows how to play the guitar. اون بلده که گیتار بنوازه. play بچه ها میبینید این چه معنی خاصی داره. play معنی نواختن میده. You learn how to do it sooner or later. You learn how to do it sooner or later. دیر یا زود شما هم یاد میگیرید که چطوری این کارو انجام بدید. Would you like to go? Would you like to go? دوست داری بری؟ دوست داری مثلا بری حالا would you like to go بعدش میتونه بچه یه عبارتی بیاد دیگه ها. Would you like to go to a Persian restaurant? دوست داری با هم دیگه بریم یه رستوران ایرانی؟ Would you like to go to museum? دوست داری بریم با هم دیگه موزه؟ ببین یه همچین معنایی میتونه داشته باشه. When did you change your address? When did you change your address? کی آدرس عوض کردی؟ یعنی بچه خونه تونه که عوض کردی، درسته؟ چون آدرس که وقتی عوض میشه معناش اینه که یعنی خونه تو عوض کردی دیگه. بنابراین اینکه خیلی خودمونیش رو بخوایم بگیم خونه تو که عوض کردی. بس یه راه این که شما میتونی بگی خونه تو که عوض کردی اینه when did you change your address. When did you change your address? My sister is playing with a doll. My sister is playing with a doll. داره میگه خواهرم با یه عروسک داره بازی میکنه. She is eager to go to France. She is eager. بچه eager یعنی یه اشتیاق خیلی زیاد رو میگن، میگه she is eager یعنی خیلی مشتاقه. To go to France. ببینید عزیزانم من میدونم که تکرار مکررات میشه، ولی یه جاهایی در واقع آموزش نیاز به تکرار داره برای اینکه مطالب جا بیفته و من خواهش میکنم که تجربه 20 ساله من تو تدریس در دانشگاه‌های ایران و استرالیا اعتماد بکنید. She is eager to go. از اینجا به بعدش شما میتونید تغییر بدید. She's eager to play basketball. She's eager to watch that movie. I am eager to watch John Wick Chapter 4. این واقعا شخصی خودم چون جان ویک سری جدیدش اومده بیرون
و من واقعا دوست دارم، چون سری قبلش دیدم دوست دارم این چپتر I am eager، یعنی من خیلی مشتاقم چی؟ to watch، که ببینم John Wick chapter 4، فیلم جان ویک قسمت 4مش رو. She bought his lunch today. She brought، ببخشید she brought his lunch today. امروز ناهارشو آورد. ببینید بچه ها she brought اول اینجا هیس نباید باشه، her lunch باید باشه today. توجه داشته باشین she brought her lunch today. این یه غلط املایی است که اینجا در واقع دوستان من در صدای استرالیا دارن. She brought her lunch today. ناهارش امروز آورد. Have you finished knitting that sweater? Have you finished knitting that sweater? بافتن اون ژاکت رو تموم کردی یا نه؟ یا نه؟ Comb your hair before you go out. Comb your hair before you go out. قبل اینکه خونه بری بیرون موهاتو شونه بزن. کام بچه میشه شونه زدن. What are the symptoms؟ ببینید بچه این جمله رو، یکی از اون جملاتی که خیلی توی، حالا مخصوصا اگه بخواید برید پیش یه پزشک ازتون سوال میکنه What are the symptoms؟ یعنی چه علائمی داری، چه علائمی وجود داره. I'm from Canada. من اهل کانادا هستم. ما چی میگیم؟ ما میگیم I'm from Iran. از ما میپرسن Where are you from؟ اهل کجایی؟ بچه کجایی؟ میگه I'm from Iran. I would rather not go shopping alone. من ترجیح میدم که تنهایی خرید نرم. She tried in vain to please him. اون خیلی سخت تلاش میکرد که اون آقا رو چی؟ راضی کنه. اون خانومه خیلی سخت. ببینید بچه ها tried in vain یعنی یه تلاش بیهوده‌ای که نتیجه ای نداره. She tried in vain to please him. I have the same dictionary as your brother has. من همون دیکشنری که برادرت داره منم دارم دیگه، یکیه. I had my wallet stolen. کیف پولمو دزدیده بودند. He hid himself behind the door. اون خودش پشت در قایم کرد. Here's the address. آدرس اینجاست. Here's the address. آدرس رو بگیر. آدرس خدمت شما یه همچین معنایی داره بچه ها. I'm not sure how to pronounce the word. من نمیدونم که این کلمه رو چجوری تلفظ کنم. He's a good fellow. اون آدم خوبیه. It's impolite to stare at people. It is impolite بچه ها یعنی غیبی ادبیه. چی؟ to stare که به مردم خیره بشی. What are you doing؟ چیکار داری میکنی؟ My bag was stolen. کیفم دزدیده شده بود. ببینید بچه ها همینو چند تا جمله قبل راجبه کیف پول داشتیم دیگه، درسته؟ راجبه چیز دیگه داشتیم. پس این نشون میده این میتونه یه ساختار باشه. مثلا به جای bag شما میگید my watch was stolen, my laptop was stolen, my phone was stolen. گوشیمو دزدیده بودن. I'd like to rent a compact car. یعنی میشه I would like to rent a compact car. دوست دارم یه ماشین جمع و جور کرایه کنم. Prices are double what they were 2 years ago. قیمت ها 2 برابر 2 سال قبله. ببین داره، حالا البته تو ایران قیمت داره واقعا نمیدونم چی باید عذرخواهی میکنم. Prices are double یعنی قیمت 2 برابر what نسبت به چی؟ What they were 2 years ago. قیمت ها نسبت به 2 سال قبل 2 برابر شده.
حالا اگه اینو بخوام راجع به ایران بگیم باید بگیم prices are 10x what they were 2 years ago. 10x یعنی بچه 10 برابر. ببین ما از یه جایی مثلا میگیم double, triple, quadruple هم میگن که میشه 4 برابر، ولی از یه جایی میگن 4x, 5x, 10x ها میخوام بگم 10 برابر میگن 10x, 1000x, 100, 100 برابر، 1000 برابر. Prices are 10x what they were 2 years ago in Iran. دارم یه قیمت ها 10 برابر شده نسبت به 2 سال قبل در ایران. He put the key in the lock. He put the key in the lock. My father is out. My father is out. پدرم بیرونه. پدرم رفته بیرون. Don't walk so fast. Don't walk so fast. خیلی سریع راه نرو. اینقدر تون راه نرو. اینقدر تون راه نرو. My hobby is collecting old coins. My hobby. ببینید بچه‌ها من میدونم که بعضی وقتا حرفای من تکرار میشه و من یه نکته رو هی تکرار میکنم، اما بچه‌ها این رو من از قصد انجام میدم. دلیلم اینه که بعضی وقتا جا افتادن مطلب عذرخواهی میکنم با تکراره که در واقع درست میشه. ببین my hobby is collecting old coin داره میگه سرگرمی من، تفریح من جمع کردن سکه‌های قدیمی. خب حالا شما میتونی بگی چی؟ میتونی بگی my hobby is playing video game. My hobby is playing FIFA 2023. مثلا تفریح من اینه که FIFA 2023 بازی کنم. My hobby یعنی هر چیزی با این یه جمله، با این یه ساختار شما 100 تا جمله میتونی بسازی و اینجوری میشه دیگه. شما مثلا فرض کن 100 تا از این ساختارا بلدی، توی یه جمع که شما میشینی با یه نفر که میخوای گفتگو کنی، خب چند تا از این ساختارا مگه ممکن استفاده بشه؟ اینه که میگم این ساختارا رو تمرین کنید. He hung up. اون تلفن رو قطع کرد. ببینید بچه‌ها hung up باز گذشته hang up هست. حتما برید پلیلیست گرامر رو ببینید. He hung up. او تلفن رو قطع کرد. He soon accustomed himself to cold weather. He soon accustomed himself. ببینید بچه accustomed یعنی عادت کردن. خب accustomed یعنی چی؟ یعنی عادت کردن. accustomed میشه عادت کرد. خب soon یعنی خیلی زود به هوای سرد عادت کرد. He soon accustomed himself to cold weather. Don't leave the door open. Don't leave the door open. در باز نذار. I'm sure of winning the tennis match. I'm sure of winning the tennis match. مطمئن هستم که تو مسابقات تنیس پیروز میشم. I played tennis. I played tennis man. تنیس بازی کردم. My father is retiring next spring. My father is retiring next spring. پدرم بهار آینده بازنشست میشه. بچه retired یا retiring میشه بازنشسته شدن یا بازنشسته. What did you get for Christmas? خب الان که دیگه تو ایام عید نوروز هستیم میتونی بگی چی؟ میتونی بگی what did you get for نوروز. What did you get for اید. هر دوتاشو در واقع میتونی بگی. مثلا میتونی برای عید نوروز عیدی چی گرفتی دیگه. What did you get for Christmas یعنی برای کریسمس، برای جشن کریسمس چی گرفتی. I want a lot more. من خیلی بیشتر میخوام. I'm tired of studying. من از درس خوندن خسته شدم. امیدوارم که شما رفقای عزیز خسته نشده باشین. اگرم شدین یه لایک بزن که خستگی در بره. She turned her old dress into a skirt. She turned her old dress. اون لباس قدیمی شو تبدیل کرد به چی؟ Into a skirt. تبدیلش کرد به یه دامن. He closely resembles his father. ببینید بچه کلمه resemble رو تو ویدیو گذاشتم داشتیم. اون شباهت حتی هر موقع راجع به شباهت دو نفر ما میخوایم صحبت کنیم از کلمه resemble استفاده میکنیم. He closely resembles. اون شباهت خیلی زیادی به چی داره؟ His father. به پدرش داره. بازم توضیح دادم با این ساختارهای متفاوتی شما میتونید درست بکنید. He has little experience in teaching. He has little experience in teaching. او تجربه کمی در تدریس داره. The meat is frozen. The meat is frozen. گوشت منجمده. گوشت منجمده. Believe it or not, she has 3 children. باور کنید یا نه اون 3 تا بچه داره. She has 3 children. I can't get the car to start. I can't get the car to start. نمیدونم ماشین روشن کنم.
You should have said so earlier. You should have said so earlier. یعنی یک کاش تو زودتر میگفتی. ببین مثلا این ساختار should have و قسمت سوم یه فعلی یعنی یک کاش زودتر میگفتی. یعنی باید بهتر بود که زودتر بگی. You should have said so earlier. باید زودتر میگفتی. We played baseball yesterday. We played baseball yesterday. ببینید بچه‌ها ما داشتیم چی؟ I played tennis. من تنیس بازی کردم. حالا ببین اینجا چی اضافه شدی؟ کلمه yesterday هم بهش اضافه شد. دیروز من اومدم بازی کردم ها. Whose dictionary is this? Whose dictionary is this? این دیکشنری مال کیه؟ دوباره تکرار نمی‌کنم که با اینم میتونید یه عالمه ساختارهای خوب بسازید دیگه. میدونید خودتون. Always tell the truth. همیشه حقیقت رو بگو. They kept singing until a rescue team came. They kept singing. اونا به آواز خوندن ادامه دادن until a rescue team came. تا زمانی که یه تیم نجات اومد. He told me to be kind to others. اون به من گفتش که با دیگران مهربان باشید. I wake him at 6 every morning. من هر روز صبح ساعت 6 بیدارش میکنم. I wake him at 6 every morning. Money does not grow on trees. ببینید بچه‌ها این یه اصطلاح خیلی جذابه که خودمون تو فارسی میگیم چی؟ میگیم پول علف خرس نیست. پول علف خرس نیست. معادلش چی میشه؟ Money does not grow on trees. Money does not grow on trees. He is likely to come. اون احتمال داره که بیاد. He is likely to come. احتمال داره که بیاد. Please pardon me for coming late. Pardon me for coming late. لطفاً ببخش که دیر اومدم. What happened to him? چه اتفاقی براش افتاد؟ He is in the hospital at present. He is in the hospital at present. در حال حاضر تو بیمارستانه. Forgive me for breaking my promise. منو ببخش به خاطر اینکه قولمو شکستم. عهدمو شکستم. Forgive me for breaking my promise. I've got to see it. I've got to see it. من باید ببینمش. بچه I've میشه I have got to see it. I've got to see it. I've got to see it. باید ببینمش. Give me a glass of milk. یه لیوان شیر به من بده. This is her pen. این خودکار اوست. او که در واقع یه خانم رو اینجا در واقع اشاره میکنه دیگه. He seems to know us. اون به نظر میرسه که ما رو میشناسه. I don't usually have to work on Sundays. من معمولا روزای یک شنبه مجبور نیستم که کار کنم. I don't usually have to work on Sundays. I have nothing to do with it. من کاری بهش ندارم. من یعنی کار به کارش ندارم دیگه. I have nothing to do with it. Her composition was free from mistakes. Her composition ترکیب اون was free from mistakes. ببینی بچه وقتی فری از یه چیزیه یعنی اون چیز رو نداره. free from mistakes چی میشه؟ میگه ازش بدون اشتباه بود. I don't mean you. منظورم تو نبودی. I don't mean you. منظورم تو نیستی. It is windy today. امروز هوا بادیه. امروز باد میاد خیلی. windy. It was cloudy yesterday. ببینید بچه راجع به آب و هوا شد دیگه. دیروز هوا چی بود؟ ابری بود. windy, cloudy. They were lying on the grass. They were lying on the grass. اونا روی چمن‌ها دراز کشیده بودن. All our teachers were young and loved teaching. All our teachers were young and loved. همه معلمای ما جوان بودن و عاشق درس دادن بودن. It was very difficult. خیلی سخت بود. It was very difficult. I'd like to open a saving account. ببینید بچه این تو بانک خیلی استفاده میشه. حالا saving account اینا انواع مختلف ارزم به حضور شما حسابایی هستش که توی خارج از کشور میاد معنا میشه دیگه. درسته؟ saving accounts داریم، credit accounts داریم، business accounts داریم، everyday accounts داریم. اینا اسمای مختلفی. saving معمولا شما مثلا همون حسابی هستش که پولاتون اونجا ذخیره کردن انتقال بین حساب خیلی راحت انجام میشه با اپ. I'd like میشه I would like to open a saving account. من میخوام یه حساب پسنداز باز کنم. Someone is knocking on the door. یکی داره در میزنه. چی میگود میشه؟ یکی داره در میزنه. دلم میلرزه. Someone is knocking on the door. یکی داره در میزنه. She got married against her father's will. اون بچه ها برخلاف نظر پدرش ازدواج کرد. She got married
خب اون ازدواج کرد against برخلاف her father's will نظر و خواست پدرش. Evil sometimes win. شر بعضی وقتا متاسفانه برنده میشه. I can swim fast. من میتونم خیلی سریع شنا کنم. How old is he؟ چند سالشه اون آقاه؟ چند سالشه؟ She won the contest. اون برنده مسابقه شد. We named the dog white. ما اسم سگ رو گذاشتیم سفید. خود اسم عجیبیه دیگه برای سگ. We arrived home late. ما خیلی دیر رسیدیم خونه. I smoke cigarettes. من سیگار میکشم. متاسفانه امیدوارم پیش اونجا زینه بچه‌ها نباشید که خیلی ضرر داره چون. I smoke cigarettes. I want to study history. من دوست دارم که تاریخ بخونم به عنوان رشته. Have you ever climbed Mount Fuji? ببینید بچه تا حالا وقتی میخوام بپرسیم تا حالا یه کاری کردی از این عبارت have you ever استفاده اون رو بدم قسمت سوم فعل باید بیاد. حالا قسمت سوم معناش چی میشه؟ باید برید در واقع اون پلیلیست گرامر have you ever climbed Mount Fuji یعنی تا حالا از کوه فوجی صعود کردی. خیلی خوب بچه‌ها با هم دیگه 100 تا جمله رو اومدیم تا اینجا جلو. امیدوارم که از دیدن ویدیو تا اینجا لذت برده باشید. اگر اینطور بوده به افتخار خودت و تمام بچه‌های صدای استرالیا لایک رو همین الان بزن. I got what she was saying. فهمیدم که چی داره میگه. مثلا بعضی وقتا یکی داره صحبت میکنه میگه I got you یعنی مثلا گرفتم چی داری میگی یه همچین معنایی. He had been there before. اون قبلا اونجا بوده است. On my way home. ببین بچه اینم یکی از اون اصطلاحاتی است که خیلی استفاده میشه. On my way home یعنی دارم میام خونه. On my way home در راه خانه ام دارم میام خونه. I met him. اونو دیدمش با اون ملاقات کردم. I met him. I'm sure I saw her 2 years ago. مطمئنم که اونو 2 سال پیش دیدمش. I'm sure I saw her 2 years ago. مطمئنم که اونو 2 سال پیش دیدمش. I want you to wash the car. میخوام که ماشینو بشوری. ببینید دوستان عزیزم دوباره اینم از اون ساختاری که خیلی استفاده مثلا I want you to یه کاری. وقتی میخوایم به یه نفر بگیم که من میخوام تو این کارو برای من انجام بدیم از این ساختار استفاده میکنیم. Tom likes tea better than coffee. Tom چای رو از کافی بیشتر دوست داره. این در مورد من برعکس میشه چی در مورد من؟ فرشاد likes coffee better than tea یعنی که فرشاد کافی رو از تی بیشتر دوست داره. In comparison with Tokyo, London is small. ببینید بچه اینو به دو شکل میتونیم بگیم. هم این London is small رو میتونیم بگیم خب یعنی اول این جمله باشه لندن کوچیکه بعد ادامه بدیم in comparison with Tokyo. خب اینطوری هم میشه گفت in comparison with Tokyo, London is small. لندن در مقایسه با توکیو خیلی کوچیکه. Will you help me for a minute؟ به من یه دقیقه به من کمک میکنی؟ یه لحظه میایی به من کمک کنی؟ یه همچین معنایی. Will you help me for a minute؟ Let's watch TV. بیا تلویزیون ببینیم. Let's watch TV. Sapporo is the 5th largest city in Japan. Sapporo که اسم یه مکانه is the 5th پنجمین شهر بزرگ ژاپنه. پنجمین شهر بزرگ ژاپنه. Let me finish. بذار تمومش کنم. Let me finish. بذار تمومش کنم. Did you know him؟ اونو میشناسیش؟ Did you know him؟ اونو میشناسیش؟ I'm his friend. L will remain. So I am his friend. من دوستش هستم. L and will remain so. و خواهم ماند. I can't find my glasses. I can't find my glasses. نمیتونم اینکم رو پیدا کنم. Can I borrow your hair dryer? Can I borrow your hair dryer? میتونم سشوار شما رو قرض بگیرم؟ I'm bad at sport. I'm bad at sports. من تو ورزش کردن خیلی خوب نیستم. My friends invited me to dinner. My friends invited me to dinner. دوستم منو
دوستان منو به شام دعوت کردن. I don't know what it is. I don't know what it is. من نمیدونم این چیه. Did you read it at all? Did you read it at all? اصلا خوندیش ببینی مثلا چی میگه. Good books are always worth reading. Good books are always worth reading. داره میگه کتابای خوب همیشه ارزش خوندن رو داره. She didn't know what to say to him. She didn't know what to say to him. اون نمیدونست که به اون چی بگه. Where does this book go? Where does this book go? این کتاب به کجا، یعنی جای این کتاب کجاست؟ این کتاب به کجا میره؟ یعنی معنیش اینه که کتاب رو افتاده بر خودش این ور بره. نه. مثلا تو کتابخونه هستی، میخوای کتاب بذاری سر جاش، میگی where does this book go؟ این جای این کتاب کجاست؟ business is business. تجارته. ببینید بچه‌ها، اینم باز از اون اصطلاحات انگلیسیه ها. business is business یعنی اینکه تجارت، کاره، یعنی اینکه مثلا بخشیدن یه چیزی تو این مایه ها میتونیم ترجمهش کنیم و بخشیدن سر جای خودش، کار و تجارت هم سر جای خودش. I don't want to be seen in his company. I don't want to be seen in his company. نمیخوام توی شرکت اون دیده بشم. We had no water to drink. ما آبی برای خوردن نداشتیم. She gave up smoking. She gave up. بچه ها گذشته است. پلیلیست گرامر رو برید ببینید. اون سیگار کشیدن رو ترک کرد. I prefer swimming to skiing. I prefer swimming to skiing. من شنا کردن رو به اسکی کردن ترجیح میدم. ببینید عزیزانم، من مرتب اینا رو هی تکرار میکنم که ان شاءالله برای شما جا بیفته. من وقتی میخوام بگم یه چیزو به یه چیز دیگه ترجیح میدم، یه ساختارش همینه که I prefer یه چیزی to یه چیز دیگه. I prefer playing soccer to basketball. I prefer مثلا چلو کباب تو چه میدونم یه غذای دیگه ها. اینجوری میتونیم استفاده کنیم. I will be leaving for Australia next month. ماه آینده دارم میرم استرالیا. The Duke holds a lot of land. دارم دوک بچه همون حالا کسایی بستن که حالا تو فرانسه یا تو انگلیس یا جاهای مختلف انگار ملاکن. خیلی خانهای قدیم خودمون داشتیم، میگفتیم مثلا خانه فلانجا تو اون مایه ها شما تصور کنید. داره میگه این خانها زمینه زیادی رو در اختیار داشتن. He has his reasons for staying there. اون دلایل خودشو برای موندن در اونجا داره. He has his reasons for staying there. She looked sadly at me. اون با ناراحتی به من نگاه کرد. How long we have to wait. How long will we have to wait? تا کی باید ما صبر کنیم اینجا؟ I have a hangover today. ببینید بچه به اون حالتی که یعنی مثلا طرف میاد مشروبات الکلی مصرف وقتی میکنه، بعدش که تموم میشه مثلا شب میخوابه صبح بلند میشه، یه حالت خاصی داره که به این حالت اصطلاحاً بهش میگن هنگوور. خب یا همون اسم ترجمه فارسی خودمون یه حالت میشه خماری، یه وقتی برای مصرف نکردنه، مثلا مواد مخدر این داستانو. تا این هنگوور رو برای مواد یعنی کسانی که الکل مصرف کنن هم به کار میبرن. I too will come in about 10 minutes. منم حدود 10 دقیقه دیگه میرسم. No one can deny the fact that fire burns. هیچ کس نمیتونه این حقیقت رو، این واقعیت رو انکار کنه که آتیش میسوزونه. ببینید دوستان عزیزم، دوره اینم یکی از این ساختارهاست. No one can deny the fact that. شما وقتی میخواید راجع به یه حقیقتی صحبت کنی از این ساختار میتونی استفاده کنی. He is seeking employment. اون به دنبال استخدام شدنه.
I would like to tell you something. I would like to tell you something. میخوام یه چیزی رو بهت بگم. It doesn't matter. مهم نیست. ببینید رفقا اینم دوباره خیلی استفاده میشه. It doesn't matter. It doesn't matter. مهم نیست. When do you work? تو که یا کار میکنی. When do you work? چه زمانی شما کار میکنید؟ I'd like to make a call to Japan. I'd ببینید چند بار اینجا تکرار کردم دیگه ها تو ویدیوهای مختلف. I'd میشه I would like. به صورت موافق میشه I'd like to make a call to Japan. دارم میخوام که با ژاپن دوستان که با ژاپن یه تماسی داشته باشم. I was foolish enough to believe him. I was foolish enough to believe him. من خیلی احمق بودم که اونو باور کردم. She will come even if she is tired. اون میاد حتی اگه خسته باشه. She will come even if she's tired. I listened to some CDs last night. دیشب به چند تا CD گوش کردم. دوستان جوون من مثلا 20 ساله و اینا اگه داشته باشیم که الان نگاه میکنن این ویدیو رو و دارن استفاده میکنن، تا اون وقت میگیم CD شاید خیلی ایده ای نداشته باشن که ما راجع به چی داریم صحبت کنیم. حتی الانم فکر کنم هنوز بعضی از این کنسولای بازی با حالا یه چیز شبیه CD کار میکنه. من حالا خیلی دقیق نمیدونم. Look, there goes a shooting star. There goes a shooting star. ببینین نگاه کن. goes a shooting star. بچه‌ها یه ستاره در حال تیراندازی نمیشه. اینو دوستان من تو صدای استرالیا درست ترجمه نکردن. این اتفاق میفته که وقتی شما بخواید کلمه به کلمه ترجمه کنید. shooting star بچه‌ها میشه ستاره دنباله دار. Look, there goes a shooting star. یه ستاره دنباله داره. I love that chair. I love that chair. من اون صندلی رو دوست دارم. I have my passport. I have my passport. من پاسپورت خودم رو دارم. She committed a crime. She committed a crime. ببینید بچه برای ارتکاب جرم از فعل commit معمولا استفاده میشه. commit a crime. یک ساختار مرتکب یه جرمی شدن، مرتکب یه خلافی شدن. committed گذشته است. پلیلیست گرامی رو باید برید ببینید. That was no ordinary storm. اون یه طوفان معمولی نبود. That was no ordinary storm. I had to take care of her baby. مجبور بودم که از بچهش مراقبت کنم. I had to take care. Take care میشه مراقبت کردن. از بیبیش مراقبت کنم من. He stepped on my foot on purpose. اون عمدن پاشو گذاشت روی پای من. He stepped on my foot on purpose. اون عمدن پاشو گذاشت روی پای من. I wish I didn't have to work. ای کاش مجبور نبودم که کار کنم. I wish I didn't have to work. I wish بچه یه حالت آرزویی داره. ای کاش آرزو میکنم که ای کاش کار نمیکردم. مجبور نبودم کار کنم. My father has never been abroad. My father has never been abroad. پدرم هرگز خارج از کشور زندگی نکرده. The plane climbed to 4,000 feet. The plane climbed to 4,000 feet. این هواپیما تا ارتفاع 4,000 فوتی صعود میکنه. فوت بچه یه واحد اندازه‌گیری ارزم به حضور شما طول هست. حالا الان من دقیق تو ذهنم نیست که هر فوت میشه. فکر میکنم هر فوت معادل 30 سانتی متری همچین چیزی بشه. Try again. دوباره امتحان کن. Try again. اگه تو الان لایک نزدی try again. دوباره امتحان کن که لایک رو بزنی. The door will be painted tomorrow. The door will be painted tomorrow. در خونه فردا رنگ خواهد شد. I bought a book. من یک کتاب خریدم. I now view life differently than I used to. الان نگاه متفاوتی به زندگی دارم نسبت به گذشته. گفتیم بچه ها used to رو وقتی ما استفاده میکنیم در واقع کاری بود که قبلا انجام میدادیمش الان انجام نمیشه. اون اینم الان اینجا چیه؟ اون نگاهی که به زندگی داشتم. I know viewed life differently than I used to. He had the long hair last year. اون سال گذشته موهای بلندی داشت. Can you keep the noise down? میتونی سر و صدا رو پایین نگه داری؟ انگار مثلا میخوای مطالعه کنی یا مثلا من ویدیو ضبط کنی
بعد مجبوری که به بقیه بگی can you keep the noise down. میشه سر صدا نکنید یا سر صداتون کم کنید. I went shopping with a friend. went گذشته go هست. go G-O معنای رفتن میده. I went shopping with a friend. با یکی دوستام رفتم خرید. These trousers are dirty. These trousers are dirty. این شلوار کثیفه. She translated it word for word. She translated it for word. داده میگه اونو کلمه به کلمه ترجمه کرد. مثل این دوستان من در صدای استرالیا که شوتینگ استار رو کلمه به کلمه ترجمه کردم برای شما. The streets were decorated with flags. The streets were decorated with flags. خیابونا رو با پرچم تزیین شده بود. As far as I know he is honest. As far as I know تا اونجایی که من میدونم he is honest. honest بچه اچ اولش خونده نمیشه، میشه صادق، راستگوه. You can speak French can you؟ تو میتونی فرانسه صحبت کنی درسته؟ ببین بچه can you یه حالت این مثلا من اینطوری انگار یه همچین صحبتی داریم. تو میتونی دیگه فرانسه صحبت کنی مگه نه؟ ها این مگه نه معنای can you اینجا میشه مگه نه. You can speak French can you؟ تو میتونی فرانسه صحبت کنی دیگه مگه نه. این مگه نه معنی میده اینجا. I don't like the taste of onions. I don't like the taste of onion. من طعم پیازو دوست ندارم ولی من با قرمه سبزی خیلی دوست دارم. Who owns this land? Who owns this land? این زمین متعلق به چه کسیه؟ Does he know that you love him? Does he know؟ اون انگار دوتا دوست دارم با هم دیگه صحبت میکنن. بعد دوستش بهش میگه Does he know that you love him؟ دوست یعنی اون میدونه که تو عاشقش هستی، دوستش داری. Do you want something؟ چیزی میخوای؟ Do you want something؟ چیزی میخوای؟ Can we afford a new car؟ Can we afford a new car؟ میتونیم یه ماشین afford بچه یعنی توانایی داشتن. آیا این توانایی داریم؟ حالا این توانایی بعضی وقتا این توانایی مالیه، بعضی وقتا توانایی زمانیه. توانایی داشتن اساسا میشه afford. All students come from the US. همه دانش آموزا از ایالات متحده اومدن. You will see that girl resembles her mother. ببینید دوستان عزیزم بارها حداقل تو این ویدیو فکر کنید 4-5 مرتبه است که کلمه resemble رو داریم. You will see تو خواهی دید که چی that girl که اون دختره resembles her mother خیلی شبیه مامانشه. ببینید بچه‌ها girl resemble her mother به چه ساختاری متفاوتی میتونه استفاده بشه. Divide the cake among your three. Divide the cake among your three. کیک رو بین خودتون به 3 قسمت تقسیم کن. He wrote to me from time to time. اون هر از چندگاهی برای من نامه می نویسه. I'd like to make a reservation for tonight. من میخوام برای امشب رزرو کنم، حالا یا اتاق یا یه میز توی رستوران یا یه چیزی. I would like to make a reservation tonight. میخوام یک رزرویشن برای امشب داشته باشم. Edison invented the light bulb. ادیسون لامپ رو اختراع کرد. بعضیا به اشتباهی میگن ادیسون برق رو اختراع کرده. برق رو یه دانشمند دیگه ای اختراع کرد. این لامپ بود که ادیسون اختراع کرد. Edison invented the light bulb. The problem perplexed him. The problem perplex. ببینید بچه perplex میشه گیج کردن. داره میگه اون مشکلی که داشت اونو گیج کرده بود. I forgot to turn off the gas. من فراموش کردم، یادم رفت که گاز رو خاموش کنم. forgot گذشته forget. He became a great musician. became گذشته become. ببینید رفقا چقدر تأکید، من یه دلیلی داره که به شما تأکید میکنم که پلیلیست گرامر رو ببینید. او به یک موسیقیدان بزرگ تبدیل شد. He became a great musician. The milk tasted sour. شیر مزه ترش میداد. sour میشه ترش. I know that you did your best. من میدونم که تو تمام تلاش خودتو کردی. I know you did your best. Let's clean our room. بیا اتاقمون رو تمیز کنیم. Tom usually goes to bed at 10:40. Tom usually goes to bed at 10:40. Tom معمولا ساعت 10:40 میره رختخواب، یعنی میره داخل رختخواب که میره بخوابه دیگه انگار. There is no need for him to work. نیازی
به کار اون نیست، یعنی که نیاز ندارم دیگه اون اینجا کار کنه. There is no need for him to work. This meat smells bad. این گوشت بوی بدی میده. Bell invented the telephone. Bell تلفن رو اختراع کرد. Can you guess my age? میتونی سن من رو حدس بزنی؟ It's a fact you can't deny it. It's a fact you can't deny it. این یک واقعیت، یک حقیقته که شما نمیتونید اونو انکار کنید. ببینید دوستان عزیزم، ما تو همین ویدیو یک ساختار دیگه هم به شما در واقع پیشنهاد دادیم برای یه زمانی که میخواد راجع به یه چیزی که حالا واقعیت صحبت کنید. اونو ببینید دوباره. She explained to me how to make a cake. اون به من توضیح داد که چجوری یک کیک درست کنم. I've never heard him speak ill of others. Speak ill of others. بچه ها یعنی غیبت کردن، پشت سر دیگران بد صحبت کردن، بدگویی کردن. ill بچه ها معنیش میشه مریض، نابسامان. خب منتها اینجا وقتی با تو این ساختار اومده استفاده شده معنای بد صحبتی. I've never heard him. اینم بزرگی یه ساختار حال کامل هست، حتما ببینید. Speak ill of others. هرگز نشنیدم چون در مورد دیگران بد صحبت کنه. What you said surprised me. چیزی که گفتی منو متعجب کرد. What you said surprised me. چیزی که گفتی منو متعجب کرد. Surgery is the best solution. Surgery is the best solution. جراحی بهترین راه حله. Get up 15 minutes earlier in the morning. Get up 15 minutes earlier in the morning. صبح 15 دقیقه زودتر از خواب بیدار شو. My brother is a first year student. برادرم دانشجوی سال اوله. Did you notice any change? آیا متوجه تغییری شدی؟ My son can't count yet. پسرم هنوز نمیتونه بشمره. Dozens of young people attended the demonstration. Dozens. ببینید بچه ها of young people وقتی راجع به 10 نفر 10 از یک چیز میخوایم صحبت کنیم کلمه dozens رو استفاده میکنیم. dozen بچه ها معمولا میشه در واقع یه جین ها. dozen یعنی یه جین از یه چیز. a dozen eggs معنیش میشه 12 تا دونه تخم مرغ. خب حالا dozens میشه 10 ها. توجه کردین؟ مثلا میخوای بگی الان اینجا مثلا شده 10 جوان، شما میتونید بگید مثلا چی؟ dozens of employer، مثلا 10 کارمند. dozen of laborers 10 کارگر. ها dozen of young girl 10 زن جوان. dozen of young people 10 جوان attended the demonstration توی این تظاهرات یا توی این نمایش جمع شرکت کردن. I don't want to go any place. نمیخوام جایی برم. I don't want to go any place. نمیخوام جایی برم. My family is not very large. خانواده من خیلی بزرگ نیستن. دوستان عزیزم 100 تا کلمه دیگه رو با هم اومدیم جلو. دمتون گرم. مجدد سال نوتونم مبارک باشه. سال 1402. اگه تا اینجا یه ویدیو براتون لذت بخش بوده لایک رو بزنید که بریم با هم دیگه 100 تای بعدی داشته باشیم. Please endorse this check. Please endorse this check یعنی لطفاً این چک رو تایید کنید. You must never resort to violence. You must never resort to violence. هرگز نباید به خشونت متوسل بشید. I will not attend the party. من نمیام مهمونی. من تو مهمونی شرکت نمی کنم. She woke up on her own. اون خودش از خواب بیدار شد. کسی از خواب بیدار نکرد. عزیزانم woke up گذشته wake up هست. She locked the door. اون در رو قفل کرد. Does she like oranges? اون پرتقال دوست داره. The police informed us of the accident. The police informed us of the accident. پلیس ما رو از این حادثه با خبر کرد. به ما خبر داد. I tried again and again. من بارها تلاش کردم. But I couldn't succeed. اما نتوانستم.
موفق باشم. یعنی میتونیم بگیم این جمله با این دو جمله در واقع با هم دیگه مربوطه. I tried again and again but I couldn't succeed. من بارها و بارها تلاش کردم اما نتونستم موفق شدم. اما بچه‌ها من به این جمله اعتقادی ندارم. ما یا یه چیزی یاد میگیریم یا به اون چیزی که میخوایم میرسیم. دو تا حالت بیشتر نداریم. برای این من موفق نشدم اصلا وجود نداره. شما عزیزانی که دارید الان تلاش میکنید حتما زبان انگلیسیتون پیشرفت خواهد کرد. I bought a red tie. I bought a red tie. من یه کراوات قرمز خریدم. I studied at school. من تو مدرسه مطالعه میکنم، یه درس میخونم. This book sold well in Japan. This book sold well in Japan. این کتاب تو ژاپن فروش خوبی داشته. He mentioned it. He mentioned it. اون به اون به اون موضوع اشاره کرد. Thank you for your advice. ممنون از راهنماییتون. Thank you for your advice. ممنون از راهنماییتون. These are our books. These are our books. اینا کتابای ما هستن. What payment options are available? What payment options are available? این یه بچه سوالیه دیگه، داره میگه چه گزینه پرداختی در دسترس هست. Help yourself to anything you'd like to eat. Help yourself to anything you'd like to eat. به خودت برس، هر چی دوست داری بخور. Help yourself یعنی به خودت برس، یعنی بفرمایید، به همون تعریفی که خودمون میزنیم. The bride looked very beautiful. The bride میشه عروس. Looked very beautiful. خیلی زیبا به نظر میرسید. Water the flowers before you eat breakfast. Water the flower بچه یعنی آب دادن به گلا. به گلا آب بده قبل اینکه صبحونتو بخوری. Ask your question. سوالتو بپرس. We flew from London to New York. Flew گذشته fly هست. ما از لندن به نیویورک رفتیم یعنی پرواز کردیم، یعنی با هواپیما رفتیم دیگه. The boy observed the birds all day. The boy اون پسره observed the birds تمام روز all day یعنی تمام روز پرنده ها رو تماشا میکرد. He spent the evening reading a book. اون عصر رو به خوندن یک کتاب گذرون. Tom thanked me for the gift. Tom از من به خاطر هدیه تشکر کرد. Would you like a cup of milk? یه فنجون شیر میل دارید. Would you like مثلا میتونه میشه a cup of tea. Would you like a piece of cake? Would you like something to eat? ببینید بچه ها اینا همه وقتی میخوای یه چیزی رو به یکی تعارف بکنی، مثلا میخوای به یه چیزی میل داری، از این عبارت، از این ساختار استفاده میکنیم. This is why I dislike cat. این برای همینه که من از گربه ها بدم میاد. I sleep in my room. من توی اتاقم میخوابم. نمیدونم اونو بقیه کجا میخوابن مگه. I sleep in my room. من تو شاید بعضی هستن تو مثلا حال و پذیرایی میخوابن، نمیدونیم ما. I sleep in my room. We are against working on Sunday. We are against working on Sundays. ما با کار کردن تو یک شنبه ها مخالفیم چون یک شنبه ها تعطیله دیگه. Are you for or against my plan? با این برنامه‌ای که من دارم موافق هستی یا مخالفی؟ موافقی. Are you for or against؟ ببین وقتی میخوای بگی موافقی یا مخالفی با یه چیزی از این ساختار استفاده میکنی. Babies often fall down. بچه ها اغلب زمین میخورن. کاملا طبیعیه. I'll forgive you just this once. من فقط همین یه دفعه تو رو میبخشم. I'll forgive you just this once. They eat with a knife and fork. اونا با چاقو و چنگال غذا میخورن. It is traditional to wear black to a funeral. It is traditional to wear black to a funeral. این پوشیدن لباس مشکی در مراسم‌های مانده حالا تشییع جنازه و عرضم به حضور شما خاک سپاری و ختم و این داستانه یک امر کاملا سنتیه. He didn't turn up after all. He didn't turn up after all. اما اون نیومد. Turn up یعنی نیومدن. Don't feed the dog. به سگا غذا نده. Don't feed the dog. به سگ غذا نده. The dog must be hungry. The dog must be hungry. اون سگه
احتمالاً باید گرسنه‌اش باشه، احتمالاً نه must یعنی باید. Does he speak English؟ آیا اون انگلیسی صحبت میکنه؟ Does he speak English؟ He speaks English and French. اون به انگلیسی و فرانسوی صحبت میکنه. Nobody answered my question. کسی سوال من جواب نداد. Nobody answered my question. هیچ کس به سوال من جواب نداد. He raised his hand to ask a question. He raised his hand to ask a question. اون دستشو بلند کرد تا یه سوال بپرسه. Please turn off the TV. لطفاً تلویزیون رو خاموش کن. What are you cooking؟ چی داری میپزی؟ Put yourself in my position. یعنی خودتو جای من بذار. Put yourself in my position. خودتو جای من بذار. China is 20 times as large as Japan. China، ببینید بچه این چقدر ساختار مهمیه. وقتی میخوای بگی یه چیزی چند برابر یه چیز دیگه است. ها؟ China مثلا اینجا چه میدونم هر چیزی میتونی بذاری is چند بار بزرگتره. 2 times 3 times 100 times ها 2 برابر 3 برابر 20 برابر 100 برابر as large as یه چیز دیگه ها. یعنی تو این ساختار چاینا رو میتونی عوض کنی با هر چی دلت میخواد بذاری. ژاپن یا ژاپن هم میتونی عوض کنی. اون عدد 20 رو هم میتونی عوض کنی ها. مثلا میتونی چی بگی؟ میتونی بگی my feet is 2 times as large as yours. یعنی مثلا پاهای من 2 برابر پاهای توه، بزرگتره ها. یا میتونی بگی به جای large رو هم بچه حتی تو این جمله میتونید شما تغییر بدید، بدون میتونی بگی کوچکتره. یعنی چی؟ یعنی این جمله رو میتونیم اینجوری بگیم. میتونیم بگیم Japan is 20 times as small as China. ببین من large رو با اومدم با small که کوچیک است تغییر دادم. پس ببینید بچه با همین یه ساختار الان من خیلی راحت 20 تا 30 تا جمله میتونم بسازم. و اینجاست که من راجع به تاکید میکنم رو تمرین کردن. He is a genius. He is a genius. اون یه نابغه است، خیلی باهوشه. He acquired Russian quickly. اون خیلی زود زبان روسی رو یاد گرفت. He acquired Russian quickly. I will love you forever. من تا ابد عاشقت خواهم بود. Does he know what you did؟ میدونه که تو چی کار کردی؟ Does he know what you did؟ میدونه چی کار کردی؟ As usual, the physics teacher was late for class. مثل همیشه طبق معمول the physics teacher معلم فیزیک دیر کرد سر کلاس اومد. خیلی هم بده. All is still همه چیز هنوز برقراره. همه چیز هنوز هست. این میشه ترجمه کلمه به کلمه که درست نیست. All is still یعنی همه چی فعلا اوکیه، همه چی برقراره. He always yells at me when he is angry. اون همیشه سر من داد میزنه وقتی که عصبانی. He always yells at me when he is angry. اون همیشه سر من داد میزنه وقتی عصبانیه. You can use my desk if you want to. تو میتونی میز منو استفاده کنی اگر بخوای. You can use my desk if you want to. تو میتونی از میز من استفاده کنی. He found the box under the table. اون جعبه رو زیر میز پیدا کرد. They won't be able to get up so early. They won't be able to get up so early. اونا نمیتونن خیلی زود بیدار شن. This string is strong. این رشته، این string بچه یعنی یک رشته نخ رو اینجوری تصور بکنید. حالا این string که داریم میگیم خیلی چیزای مختلفی تونه باشه دیگه ها، فقط نخ نه. اما این رشته منظورم یه چیزی که حالت رشته‌ای داره، خیلی قویه. I came here yesterday. من دیروز اومدم اینجا. I bought a book yesterday. دیروز یک کتاب خریدم. She has a great interest in music. اون خیلی به موسیقی علاقه داره. She has a great interest in music. I didn't have lunch today. امروز نهار نخوردم. I didn't have lunch today. امروز نهار نخوردم. I want you to go to post office. من میخوام که تو به اداره پست بری. قبلا هم راجع به I want you to صحبت کردم دیگه ها. وقتی یک کاری رو میخوای یه نفر انجام بده از این ساختار استفاده میکنی. I can't stand him. نمیتونم تحملش کنم. I can't stand him. نمیتونم تحمل. I can't stand my brother. I can't stand my
little sister. من نمیتونم خواهر کوچیک‌ترم رو تحمل کنم. ببینید بچه‌ها ساختاری مختلفه. How old are you؟ چند سالته؟ Let's try something. بیا یه چیزی رو امتحان کنیم. بیا یه کاری انجام بدیم. Where's the emergency exit؟ خروج اضطراری کجاست؟ emergency exit میشه خروج اضطراری. Wait until your turn comes. Wait. صبر کن تا نوبتت بشه. Wait until your turn comes. She likes to read book. اون دوست داره که کتاب بخونه. He is unmarried. اون مجرد ازدواج نکرده. ببین بچه he is unmarried شاید خیلی مصطلح نباشه، چون من اگه مثلا مجرد بشه میگن he is single. میگن اون مجرده. I have to leave now. من الان باید برم. الان دیگه بیشتر از این نمیتونم وایسم. My father drinks a cup of coffee every morning. بابام هر روز یه لیوان قهوه، یه فنجون قهوه صبح می نوشه. My father drinks a cup of coffee every morning. پدرم هر روز یک فنجان قهوه می نوشه. The motor suddenly died. The motor suddenly died. موتور یهو از بین رفت، یعنی خاموش شد یا ترکید هر چی. I wrote her a letter every day. من هر روز براش نامه می نویسم. I am sad to hear it. I am sad to hear it. خیلی از شنیدنش ناراحت شدم. The odds are against us. The odds are against us. ببینید بچه ها the odds are against us یعنی چی؟ یعنی همه چی شانس با ماست. این در واقع درست نیست. در واقع شانس با ما نیست. The odds are against us یعنی شانس بر علیه ماست، یعنی شانس با ما همراهی نمیکنه، یعنی شانس با ما نیست. Let go of me. منو رها کن، منو بلم کن. Let go of me. منو بذار برم، منو بیخیال من شو. I have been looking for you. من دنبالت داشتم میگشتم. I have been looking for you. من داشتم دنبالت میگشتم. I can type 50 words a minute. من میتونم تو یه دقیقه 50 تا کلمه تایپ کنم. I know where he lives. من میدونم کجا زندگی میکنه. I know where he lives. I know how to drive a car. من میتونم که در واقع رانندگی کنم. میدونم که ماشین چجوری باید رانندگی کنم. The jewel was found in an unlikely place. The jewel اون جواهرات was found پیدا شد کجا؟ In an unlikely place. توی یه جایی که اصلا فکرشو نمی‌کردیم پیدا شد. She called me in the afternoon. اون بعد از ظهر به من زنگ زد. The traffic lights work all the time. چراغ رانندگی همیشه کار میکنه. Could I see you in a minute? میشه یه لحظه ببینمت. Could I see you a minute please? میشه یه چند لحظه، یعنی انگار یه چند لحظه باید کار دارم، بیا چند دقیقه میتونم وقت تو بگیرم. ببین بچه تو ترجمه که وقتی میخوای بکنی ترجمه رو باید خیلی روون و راحت انجام بدی. He has another son. اون یه پسر دیگه هم داره. This t-shirt is too small for me. این تیشرت برای من خیلی کوچیکه. He made me a suit. He made me a suit. اون یه کت و شلوار برام درست کرد. A girl is playing the flute. اون دختره داره فلوت میزنه. I'm writing a letter. من دارم یک نامه می نویسم. دیگه این روزا فکر کنم همه ایمیل و اینا می نویسن که کمتر کسی هست که نامه بنویسه. Who stole the apple? Who stole the apple? چه کسی اون سیب دزدید؟ Tomorrow is her birthday. فردا تولدشه. Go to the doctor to get your prescription. Go to the doctor to get your prescription. تو حالا بعدش یه چیز دیگه میتونی بذاری. برای دریافت نسخه باید بری پیش پزشک. بچه prescription میشه نسخه. prescription. You should have refused such an unfair proposal. You should have refused such an unfair proposal. ای کاش یه همچین پیشنهاد ناعادلانه رو
رد میکردی. شما ببینید بچه، باید، ما این بایدی که تو فارسی میگیم او تو باید الان بری، یعنی مثلا خیلی حالت تحکمی داره ها. با تو شود حالت تحکمی نداره، یه حالت نصیحت گونه داره. You should have refused، یعنی ای کاش مثلا بهتر بود این کارو میکردی. یه حالت نصیحت گونه، بهتر بود که این پیشنهاد عادلانه رو چیکار میکردی؟ رد میکردی. I'll call later، من بعداً زنگ میزنم. I'll call later، من بعداً زنگ میزنم. Did I hurt you؟ آیا من آزارت دادم؟ آیا مثلا بهت آسیبی چیزی زدم؟ I'm accustomed to living alone، من عادت کردم که تنها زندگی کنم. When are you going to Europe؟ کی قرار بری اروپا؟ ببینید کن بچه، اینم دوره ساختاره. من مطمئن برای اینکه خسته کننده برای شما نشه دیگه تکرار نمی کنم. Where are you going to مشهد؟ Where are you going to تهران؟ Where are you going to Turkey؟ که میری ایران، که میری مشهد. میبینید I was fond of cake. ببینید دوباره اینم یکی از اون ساختار خیلی جذاب. fond بچه وقتی شما عاشق یه چیزی دیگه خیلی میمیری براش، از این عبارت. I was fond of یه چیزی ها. I was fond of cake. I was fond of چلو کباب. I was fond of قرمه سبزی. I was fond of فسنجون مثلا ها. من عاشق فسنجونم، من یعنی میمیرم برای مثلا چلو کبابی، همچین حالتی. اون تا اینجا این was میشه بودم. میتونی بگی I am fond of، یعنی من همین الانم هستم ها. I met her on the street، من توی خیابون دیدمش. I met her on the street، من توی خیابون دیدمش. It's interesting، خیلی جالبه. It's interesting، خیلی جالبه. You like soccer a lot. You like soccer a lot. ببین بچه اینجا باز با یه غلط تایپی داریم. likes نیست، like درست هست. You like soccer، دو فوتبال خیلی دوست داری. The room is full of people. The room is full of people. اتاق پر از جمعیته. بچه 100 تا دیگه ما هم اومدیم جلو و تا الان که در خدمت شما رفقای عزیز هستم 300 تا جمله رو با هم دیگه تکرار می‌کنیم و اگه حالا مثالایی که زدم و اینا رو بخوایم در کنار هم دیگه بذاریم واقعا بیش از 300 تا جمله رو با هم دیگه اومدیم. اگر تا اینجا ویدیو برای جذاب بوده و هنوز واقعا یعنی تا اینجا لایک نکردی که دیگه دعوت گرم، لایک رو بزن. سال نوتم مبارک. My father asked me to open the window. پدرم از من خواست پنجره رو باز کنم. My father asked me to window. پدرم از من خواست پنجره رو باز کنم. I talked on the telephone. من تلفنی صحبت کردم. She has a funny face. چهره خیلی بامزه و خنده داری داره. She has a funny face. خیلی چهره بامزه ای داره. Do you play soccer؟ فوتبال بازی میکنی؟ ببینید بچه توجه داشته باشید، ساکر تو انگلیسی میشه فوتبال. منتها خود فوتبال رو هم داریم که معناش همین بازی راگبی و اینا میشه که ما تو فارسی داریم. I can express myself in English very well. من نمیتونم خودم رو به زبان انگلیسی خیلی خوب توضیح بدم، نمیتونم منظور خودم رو به زبان انگلیسی خیلی خوب بیان کنم. دلیلش اینه که شاید شما کانال صدای استرالیا رو دنبال نمی کنید. اگر شما کانال ما رو 3 تا 6 ماه دنبال کنید you definitely can express yourself in English very very well. شما میتونید که خیلی خیلی خوب خودتون به انگلیسی، منظور خود به انگلیسی برسونید. Forget about that right now. Forget about that right now. همین الان اون موضوع رو، اون داستانی که حالا درست است رو یا هر چیزی که هست رو فراموشش کن. They say that he is very rich. اونا میگن که خیلی پول داره. The settlers embraced the Christian religion. The settlers یعنی اون حالا کسایی که اونجا اومده بودن، شهرک نشین ها یا کسایی که تازه ورود کرده بودن به اون جمع، به اون شهر، به اون کامیونیتی. خب embrace یعنی قبول کردن، پذیرفتن. The Christian religion، Christian میشه مسیحی، religion هم که میشه مذهب. درسته؟ بچه settlers معنای شهرک نشین میده، معنای کسایی که جدید به یه جمعی اضافه شدن میده، مثل بومیایی که مثلا میارن توی مثلا چه میدونم شهرهای مختلف قبول میکنن.
What's new؟ چه خبر؟ What's new؟ چه خبر؟ Is the TV remote control is under the couch? Is the TV remote control is under the couch؟ داره میگه که آیا اون ریموت تلویزیون، کنترل تلویزیون زیر کاناپه است؟ Who wrote Hamlet؟ چه کسی هملت رو، نمایشنامه هملت دیگه، چه کسی نمایشنامه هملت رو نوشت؟ اگه میدونید توی کامنت برای من بنویسید. Can I give you a ride؟ میخوای برسونمت؟ اون شعره بود، میگه میخوام برسونمت، در واقع همینه. Can I give you a ride؟ میخوای برسونمت؟ ride یعنی حالا برسونمت یعنی با ماشین دیگه، ماشین داره میخواد برسونتش. I haven't met him، هنوز باهاش ملاقات نکردم. I haven't met him، من هنوز باهاش ملاقات نکردم. She kept crying all night، تمام شب گریه میکرد. She kept crying all night. She lives a few blocks away from here. خب ببینید بچه ها، چند تا بلوک اونورتر در واقع معنا نمیشه. چند تا بلوک بچه به هر حالا ساختمون یا به هر چند تا ساختمونی که در کنار هم دیگه قرار میگیره اینا میگن یه بلاک. خودمون مثلا چی میگیم تو فارسی؟ میگیم چند تا کوچه اونورتر، چند تا خونه اونورتر. ها منتها بلاک معنای یه دونه خونه نداره. بعضی وقتاش توی یه بلاک شما میبینید مثلا 4 تا 5 تا خونه میاد قرار میگیره، اینو بهش میگن یه بلاک. خب بعد میگه she lives a few blocks away from here، یعنی چند تا انگار مثلا خونه اونورتر. منتها تک خونه نیست. شما یه زمین 1000 متری تصور کنید که تو هر زمین 1000 متری ممکنه که مثلا 5 تا 6 تا خونه باشه. خب به هر کدوم از این 1000 متر میگیم یه بلاک. حالا بنابراین اون عبارت چند تا خونه اونورتر شاید خیلی عبارت دقیقی نباشه. بلاک بنیش ولی این میشد که خدمتتون گفتم. What have you come here before؟ برای چی اومدی اینجا؟ What have you come here for؟ برای چی اومدی اینجا؟ This book is worth reading twice. این کتاب ارزش داره که 2 بار خونده بشه، یعنی خیلی چون جذابه. Have you ever seen a koala؟ Have you ever seen a koala؟ تا حالا کوالا دیدی؟ که جوابش اینه که آره، اینجا تو استرالیا یکی از حیوانایی که مرسوم شما میبینید همین کوالاست. ببینید بچه‌ها دوباره ساختار have you ever رو ببینید. Have you ever seen something؟ I remember the word. من اون کلمه رو به یاد دارم. من اون کلمه خاص رو به یاد دارم. Don't drink any alcohol. الکل ننوشید. I wish I had wings to fly. ای کاش من بال داشتم که بتونم پرواز کنم. Do you see what I mean؟ متوجه منظورم شدی؟ Do you see what I mean؟ Do you see what I mean؟ من متوجه منظور من شدی؟ I asked him to drive me home. I asked him to drive me home. من ازش خواستم که منو برسونه خونه. Were you at home yesterday؟ Were you at home yesterday؟ دیروز خونه بودی؟ I come home from work about 7 every day. من هر روز از سر کار ساعت 7 میرسم خونه. من هر روز حدود ساعت 7 از سر کار برمیگردم خونه. Look at that house. به اون خونه نگاه کن. Look at that house. اون خونه رو ببین. 5 gallons of regular please. 5 gallons of regular please. ببینید بچه ها، گلن خب یک واحد برای ارزم به حضور شما بنزینه. خب مثلا ما تو ایران میگیم 5 لیتر. خب ولی تو آمریکا واحدی که استفاده میکنن گلنه. gallons of مثلا بنزین. خب حالا بنزین این داره میگه بنزین رگولار میشه بنزین معمولی، چون اینجا 3 مدل بنزین دارن. یه بنزین دارن معمولیه رگولاره که همون بنزین مثلا میگن آنلیدد 91. یه دونه داره 95 عدد اکتانش، داره 98 که میشه بنزین همون سوپر خودمون. ها وقتی میگه 5 gallons of regular please یعنی چی؟ یعنی لطفاً 5 گالون یا 5 همون گالون باید بگیم دیگه از بنزین معمولی. انگار تو فارسی مثلا خود میگه 5 لیتر بنزین معمولی برای من بزن. She took care of my dog. اون از سگ من مراقبت میکنه. She took care of my dog. That's what I said all along. این همین چیزی که من یه ساعت دارم به تو میگم. این تمام چیزی که تو این مدت من دارم به تو میگم همینه. That's what I said all along.
He is a good singer. او یک خواننده خوبه. He is a good singer. او یک خواننده خوبه. He was all attention. He was all attention. تمام توجهش رو جلب کرد. یعنی تمام حواسش رو جمع کرد. متمرکز بود. I haven't eaten lunch yet. هنوز نهار نخوردم. همون چیزم میگفت دیگه. بابا این دقیقه نهار نخوردم. همه میشه I haven't eaten lunch yet. How much is the bus fare? اینو قبلا راجبش صحبت کردیم. کرایه اتوبوس چقدره؟ کرایه اتوبوس چقدره؟ She got on her bike and rode away. She got on her bike and rode away. سوار دوچرخه خودش شد و رفت. Never tell a lie. Again دوباره هرگز دیگه دروغ نگو. The new bridge was named Rainbow Bridge. پل جدید اسمش گذاشتن پل رنگین کمان. He's bound to notice your mistake. He's bound to notice your mistake. اون حتما متوجه اشتباهی که تو کردی خواهد شد. You should acknowledge your failure. You should acknowledge your failure. شما باید شکستای خودتون رو چی بپذیرید. This train is bound for New York. این قطار به سمت مقصد نیویورک در واقع حرکت میکنه. is bound for New York. ببینید بچه ها این bound ببین اینجا هم داشتیم درسته. he's bound to انگار یه قصدی که هست از این عبارت bound میاد. is bound to something. به سمت مقصد داره حرکت میکنه. The meeting was held here. جلسه اینجا برگزار شد. خب was held here بچه ها چیه؟ یه ساختار مجهول گذشته است. حالا یعنی چی مجهول؟ یعنی چی گذشته؟ چجوری میشه؟ باید پلیلیست گرامر رو ببینید. You work too hard. خیلی سخت کار میکنی تو. To keep an eye on my bag for a while. To keep an eye on my bag for a while. باید تو یه مدتی مراقب کیفم باشم. Something may have happened to him. شاید یه اتفاقی براش افتاده. I have a surprise for you. یه surprise برات دارم. The workmen died from the explosion. داره میگه که اون کارگرها بر اثر انفجار جان باختن. یه جونشون از دست دادن. The workmen died from the explosion. I bought the car at a 10% discount. ببینید بچه اینم دوباره یه ساختاره. I bought something at یه مقداری discount تخفیف. خب حالا به جای کار شما یه چیز دیگه میتونید بذارید. به جای اون 10 میتونید مثلا میتونید بگید I bought this jacket at 10% discount. I bought my shoes at 20% discount. من مثلا کفشامو با 20% تخفیف خریدم. میبینید بچه‌ها من تمام سعیم اینه که این ساختارا رو توضیح بدم ان شاءالله شما بتونید ببینید. خیلی مهمه. He wrote a book on China. He wrote a book on China. کتابی در مورد چین نوشت. One is Japanese and the other is Italian. یکیش ژاپنیه دیگه اون یکم ایتالیایی. He came by bus. او با اتوبوس اومد. I paid for the purchase in cash. من این هزینه رو نقدی پرداخت کردم. I wonder if dinner is ready. نمیدونم که نهار اون یا شام آماده است یا نه. یعنی این میتونیم اینجوری بچه بندی کنیم. خیلی دوست دارم بدونم که شام آماده است یا نه. خیلی دوست دارم بدونم شام آماده است یا نه. This CD belongs to her. این CD مال اونه. ببینید رفقای عزیزم دوباره ببخشید که اگر تکرار مکررات میشه. یعنی الان ببخشید مثلا نباید بگم در واقع چون به نفع شما برای یادگیری شماست. اما نکتهش اینه. حالا به جای الان این CD شما میتونید چیزی this bag belongs to her. This headphone belongs to her. میدونی؟ I haven't seen her since last month. I haven't seen her since last month. من از ماه پیش ندیدمش تا الان. He had his wallet stolen. کیف پولشو دزدیدن. He had his wallet stolen. کیف پولشو دزدیدن. So please forgive me for not answering your letter. لطفا منو به خاطر
اینکه به نامه شما پاسخ ندادن ببخش. میتونی چی بگی؟ میتونی بگی so please forgive me for not answering your phone. اینکه تلفنت جواب ندادم ببخش. So please forgive me for not answering your text, your email. خیلی چیزای دیگه میتونی بگی. Animals are afraid of fire. حیوانات از آتیش میترسند. Your help will save us a lot of work. کمک تو باعث میشه که تو کار ما یه عالمه صرفه جویی بشه. یعنی ما یه عالمه کاری که داریم، یه عالمه زمان باید بابت این کار صرف کنیم. کمک تو باعث میشه که این زمان سیو بشه. Thank you for the present. ممنون به خاطر هدیت. The teachers are trying to motivate their students. معلم‌ها سعی میکنن که به دانش آموزای خودشون انگیزه بدن، روحیه بدن. مثل من که سعی میکنم به شما روحیه بدن. Whose is this bag؟ این کیف مال کیه؟ میتونم بگم who is this headphone؟ Who is this phone؟ My son is not old enough for school. پسرم هنوز به سن مدرسه نرسیده. is not old enough for school. I can do it. من میتونم انجامش بدم. You can do it. Definitely guys. شما میتونید این 20,000 تا جمله رو با من بیاید و انگلیسیتون رو ارتقا بدید. It's a distraction. این حواس پرتیه. It's a distraction. یه حواس پرتی کامل. French is spoken in France. French زبان فرانسوی is spoken in France. تو فرانسه صحبت میشه. فارسی is spoken in Iran. فارسی. Mom bought a pretty doll for me. مامانم یه عروسک خیلی قشنگ برام خرید. He's proud of his son. اون خیلی به پسرش افتخار میکنه. My father neither drinks nor smokes. پدرم نه مشروب میخوره نه سیگار میکشه. کار بسیار خوبی میکنه. Their eyes met. Their eyes met. ببینید بچه‌ها اینم باز از اون اصطلاحات خیلی جذابه. چشماشون به هم رسید. شاید خیلی تلفظ کلمه به کلمه باشه، اما چی میخواد بگه؟ میگه بالاخره همدیگه رو دیدن. Their eyes met. بالاخره همدیگه رو چهره به چهره دیدن. بالاخره همدیگه رو دیدن. Her husband is now living in Tokyo. شوهرش الان تو توکیو زندگی میکنه. Lesson 2 is easy. درس دوم آسونه. You're the best. تو بهترینی. شما همراهان صدای استرالیا بهترین هستید. بهترین سابسکرایبرهای دنیا. I felt cold. احساس سرما کردم. Democracy originated in ancient Greece. دموکراسی که خب مشخصه، همون دموکراسی originate. اگه بخوام بچه فارسی بگیم میشه مردم سالاری. مردم سالاری دموکراسی originated در یونان باستان درست شد. How about wearing contact lenses؟ استفاده از لنزهای تماسی چطور؟ کانتکت لنز بعد اون لنزی که داخل چشم میذاریم دیگه. How he does not like tennis. اون تنیس رو دوست نداره. از ببینید بچه یه بار دیگه این جمله رو با هم ببینی. داره میگه how about wearing contact lenses. نظرت مثلا در مورد از استفاده از لنزهای تماسی چطوره؟ تو این مایه ها میشه ترجمه کرد. He does not like tennis. تنیس رو دوست نداره. See you tomorrow at the library. فردا توی کتابخونه میبینمت. Give me a sheet of paper. یه برگه به من بده. What do you suggest? شما چه پیشنهادی دارید؟ It was a very cold winter. زمستون خیلی سردی بود. I'm going home now. الان دارم میرم خونه. I like being alone. من دوست دارم تنها باشم. The steak is well done. استیک خیلی خوب درست شده. ببینید عزیزان دوباره حالا این هم از اون کلمات خیلی جذابه. توی درست کردن استیک خب سه مدل درستش میکنن. یه حالا دیگه گوشتو که میندازن میگم که اصطلاح انگلیسی یاد بگیره. یه مدل هست که بهش میگیم ریر. خب ریر چی میشه بچه‌ها؟ ریر تقریبا انگار یه کوچولو دور مثلا دروشو سرخ میکنن وسطش ولی هنوز صورتیه. یه حالت خام طور داره. خیلی به اصطلاح میگن جوسیه. اون خیلی آبش هنوز مونده داخل خود گوشت. آبی که داخل خود گوشت است. یه مدل هستیه میدل بهش میگن ها. یعنی نه اینجوری خیلی ارزم به حضور شما ریر هست، نه ویل دان هست. ویل دان اون حالتی هستش که دیگه کامل پخته
اون آب و اینا هرچی هم داخل اون استیک داشته همه رو به صورت کامل نابود کردن دیگه، شده بلدان. Many people work in industrial towns. خیلی از مردم توی شهرهای صنعتی کار میکنن. این شهرهای صنعتی کار میکنن. Industrial town. Suddenly it began to rain. یهو بارون شروع شد. He lit a candle in the dark. یا he light a candle in the dark. توی تاریکی شمع روشن کرد. Some boys play tennis and others play soccer. بعضی از پسرها تنیس بازی میکنن، بقیه فوتبال بازی میکنن. All I have is books. تنها چیزی که دارم کتابا هستن. یعنی تنها سرگرمی که انگار من دارم کتابا من. اینجوری هم میتونیم معنی کنیم. Does this bus go to the center of town? آیا این اتوبوس میره مرکز شهر؟ Does this bus go to the center of town? Which subject do you like best? کدوم موضوع رو بیشتر دوست داری؟ ببینید رفقا چجوری استفاده میشه این ساختار چند بار داشتیمش. We took pride in our strength. ما به قدرت خودمون افتخار میکنیم. ببین این مثلا اینجا به جای strength میتونم چیزای دیگه بذارم. We took pride in our culture. We took pride in our rich culture. ببین نگاه کن، اول گفتم چی؟ We took pride in our culture یعنی به فرهنگ خودمون افتخار میکنیم. We took pride in our rich culture یعنی به فرهنگ غنی خودمون افتخار میکنیم. The balls around توپ‌ها تو اطراف پخش شدن. How many books does he have? چند تا کتاب داره؟ It's getting cloudy. هوا داره ابری میشه. You may choose whichever book you like. میتونی هر کتابی که دلت میخواد رو انتخاب کنی. My sweater shrank in the wash. My sweater یعنی اون ژاکتی که داشتم shrank بچه گذشته shrink هست به معنی منقبض شدن، کوچیک شدن، جمع شدن. in the wash یعنی به دلیل شستشو کوچولو شد، سایزش کوچیک شد. cows supply milk. گاوا شیر رو برامون تأمین میکنن. This is the best movie I've ever seen. این بهترین فیلمیه که تا الان دیدم. He was wounded by a bullet. He was wounded by a bullet. اون بر اثر اصابت گلوله مجروح شده بود. wound بچه میشه مجروح شدن، bullet هم که میشه گلوله. My aunt looks young. عمه من خیلی جوان به نظر میرسه. She drives me mad. اون منو دیوونه کرد. اون منو دیوونه یعنی مثلا انقدر سر به سرش گذاشتی، اذیتش کرده، عصبانیش کرده، دیوونش کرده. خیلی خب بچه‌ها 100 تا دیگه با هم دیگه اومدیم جلو. یعنی تا الان که در خدمت شما هستم 400 جمله رو با هم دیگه توی این ویدیو اومدیم. واقعا اگه به این جمله 400 رسیدی دمت گرم. حتما یه کادوی خوب برای خودت بخر، مخصوصا هم که عیدتون هم مبارک باشه. بریم که بچه سطح آخرم تو هم دیگه تو این ویدیو داشته باشیم. It is difficult to walk 60 kilometers a day. خیلی سخته که روزانه 60 کیلومتر راه بره آدمی. واقعا خیلی سخته، بعضی‌ها مجبورن. Eat as much as you like. هر چقدر دوست داری غذا بخور. She studies English. She studies English. اون زبان انگلیسی میخونه. Curiosity killed the cat. Curiosity killed the cat. ببینید بچه ها curiosity میشه کنجکاوی. خب killed the cat یعنی گربه رو کشت، درسته؟ اما این یه اصطلاحه، یعنی کنایه به این داره میزنه که آقا فضولی بیجا توی کار مردم نتیجه خیلی بدی میتونه داشته باشه، یا کنجکاوی تو جایی که در واقع جاش نیست میتونه نتیجه چی داشته باشه؟ نتیجه خیلی بدی داشته باشه. اما در واقع معنای کلمه به کلمش همینه که اینجا میبینید. Whose is this bicycle? این دوچرخه ماله کیه؟ این دوچرخه ماله کیه؟ که البته بچه اینجا اون هوز اولی که شما دارید میبینید اشتباه تایپیه، در واقع هست whose is this bicycle. این دوچرخه ماله کیه؟ Enjoy your holidays. از تعطیلات لذت ببر. Enjoy your holiday. از تعطیلاتت لذت ببر. The boy made his parents happy. پسر پدر و مادرشو
خوشحال کرد. I regret missing the speech. من خیلی پشیمونم، ناراحتم که سخنرانی رو از دست دادم. He was busy. اون سرش شلوغ بود. How many chin-ups can you do, Tom? How many chin-ups? بچه chin-up، چین میشه چونه. خب chin-up همون بارفیکسی که خودمون میریم، مثلا شما میگیری سعی میکنی خودتو بکشی بالا، وقتی که در واقع شما چونت میاد بالای میله، در واقع انگار یه دونه حساب میشه. درسته؟ به این حرکت میگن چین آپ. یه اسم دیگه ای که داره اسمش بچه میگن پول آپ هم بهش میگن. خب هم پول آپ یعنی پول یعنی کشیدن، پول آپ یعنی خودتو بکشی بالا، هم پول آپ میشه هم چین آپ میشه. How many chin ups can you do, Tom؟ یعنی که چند تا بارفیکس میتونی بدی. She will be here this evening. اون امروز عصر اینجا خواهد بود، امشب اینجا خواهد بود. I jog twice a week. من هفته‌ای 2 بار میدوم. جاگ میشه دویدن، دویدن خیلی ملایم رو میگن. I don't know. من نمیدونم. This dog eats almost anything. این سگ تقریبا هر چیزی رو میخوره دیگه. مثلا خیلی بنده خدا گوشتش بوده. Oh, I'm sorry. Oh, I'm sorry. من متاسفم، معذرت خواهی که میخوام بکنن اینو میگن. She smokes 20 cigarettes a day. اون روزی 20 نخ سیگار میکشه که اصلا اتفاق جذابی نیست. We slept in a tent. We slept in a tent. ما داخل چادر خوابیدیم. She'll be getting married next year. She'll be getting married next year. اون سال آینده ازدواج میکنه. I have already finished my homework. I have already finished my homework. من تکالیفمو قبلا انجام دادم، تمام کردم. I call her up every day. من هر روز بهش زنگ میزنم. He studied the flight of birds. He studied the flight of birds. اون در مورد پرواز پرنده ها مطالعه کرد. These oranges have gone bad. These oranges داره میگه این پرتقالا خراب شدن. ببین رفقا، من شاید 10مین بار 20مین باری که دارم تو این ویدیو تکرار میکنم این موضوع رو، ولی مهمه و حالا حداقل خیالم راحته که بچه‌ای که تا اینجا اومدن کسایی که واقعا میخوان یاد بگیرن. ببین الان مثلا به جای این اورنجز تو هر میوه دیگه‌ای که دلت بخواد میتونی بذاری، هر سبزی و غذای دیگه‌ای که دلت بخواد میتونی بذاری و به این ترتیب جمله سازی بکنی. وقتی من میگم ساختار رو یاد بگی دقیقاً منظورم مثلا میگی these apples have gone bad. These strawberries have gone bad. These چلو کباب have gone bad. آن چلو کباب مثلا دیگه خراب شده. اینجوری. We didn't see any girl in the group. ما هیچ دختری رو در گروه ندیدیم. I know you don't care. من میدونم که برات اهمیتی نداره. من میدونم که برات مهم نیست. اهمیت نمیدی. Mind your business. سرت به کار خودت باشه. The line is busy now. خط در حال حاضر مشغول است. اینو موقع تلفن خیلی میشنوید. This building is very large. این ساختمون خیلی بزرگه. He will be punished. اون مجازات خواهد شد. I had a nightmare. من کابوس دیدم. I had a nightmare. من کابوس دیدم. I wouldn't do it for the world. من این کارو برای دنیا انجام نمیدم. All human beings are mortal. همه انسان ها فانی هستند. All human beings are mortal. Japan should not spend much money on weapons. ژاپن نباید پول زیادی برای خرید سلاح خرج کنه. My car won't start. ماشینم روشن نمیشه. Listen carefully. با دقت گوش کن. I left my umbrella behind in the taxi. چترم و توی تاکسی جا گذاشتم. I left بچه گذاشته leave. My umbrella behind in the taxi. I wish I had that problem. کاش
من یه همچین مشکلی داشتم. What's happening؟ چه اتفاقی داره میفته؟ چی شده؟ What's happening؟ He's writing a book now. اون داره یک کتاب می نویسه. He's writing a book now. This is what I need. این چیزی که من نیاز دارم. He likes drinking coffee without sugar. اون نوشیدن قهوه بدون قند رو دوست داره. Is he at home؟ الان خونه است. I need some sugar. I need some sugar. من یه خورده شکر نیاز دارم. Do you have any؟ آیا شما دارید؟ ببین این جمله ادامه اینه دیگه. I need some sugar. Do you have any؟ آیا شما دارید؟ After the rain, the sun emerged from the clouds. بعد از بارون the sun خورشید emerged بیرون آمدن، بالا آمدن، طلوع کردن. From the cloud از پشت ابرها بیرون اومد. My uncle has lived in Paris for 10 years. عموی من 10 سال در پاریس زندگی کرده است. We are cousins. ما با هم پسرعمو هستیم یا پسرخاله هستیم. پسرعمو پسرخاله میشه. The French president is to visit Japan next month. رئیس جمهور فرانسه ماه آینده به ژاپن سفر میکنه. I asked the doctor some question. من چند تا سوال از پزشک پرسیدم. I will be free in 10 minutes. من 10 دقیقه دیگه سرم خلوت میشه. I will be free in 10 minutes. He runs in the park. اون every day. اون هر روز تو پارک میدوه. He runs in the park every day. I like castles. من قلعه ها رو دوست دارم. The cat is sleeping on the sofa. گربه روی مبل خوابیده. The cat is sleeping on the sofa. گربه روی مبل خوابیده. He was made captain. He was made captain. اون کاپیتان شد. I bought a new computer last month. من یک کامپیوتر جدید ماه گذشته خریدم. My father likes his job. پدرم کارش رو دوست داره. And this is the best restaurant that I know. و این بهترین رستورانیه که من میشناسم. And this is the best restaurant that I know. Welcome to Japan. Welcome to Iran. Welcome to Australia. خوش اومدید. A ball hit her right leg. A ball یه توپ به پای راستش برخورد کرد. I have to brush my teeth. باید دندونامو مسواک بزنم. You're always complaining. تو همیشه داری اعتراض میکنی. اینجا اگه بخوام خیلی راحت‌تر صحبت کنیم، تو همیشه در حال نق زدنی. He has been to America. اون رفته آمریکا. I have a lot of things to tell you. من خیلی حرف باهات دارم. I have a lot of things to tell you. میشه من خیلی باهات حرف دارم. Read it once more please. یک بار دیگه لطفاً بخونیدش. Read it once more please. یه بار دیگه لطفاً بخونش. Only my mother really understands me. فقط مادرمه که من رو واقعاً درک میکنه. She is not a poet but a novelist. اون شاعر نیست بلکه یک رمان‌نویسه. No one believed his story. هیچ کس داستان اونو باور نکرد. What subway goes to the center of town? کدوم مترو به مرکز شهر میره؟ What subway goes to the center of town? کدوم مترو به مرکز شهر میره؟ I hope you'll be happy forever. امیدوارم که برای همیشه خوشحال باشی. I hope you'll be happy forever. This rose is very beautiful. This rose is very beautiful. این گل رز خیلی زیباست.
What do you think will win the tournament? Who do you think will win the tournament? به نظر شما چه کسی برنده مسابقات خواهد شد؟ Please answer me. لطفاً به من پاسخ بده. He couldn't run very fast. اون نمیتونست که خیلی سریع بدوه. There were few children in the room. یه تعداد خیلی کمی از بچه ها داخل اتاق بودند. I'll be back in an hour. من 1 ساعت دیگه برمیگردم. The converse is also true. The converse is also true. اون مکالمه درست بود، صحیح بود. I have the flu and I'm tired. من آنفولانزا دارم و خسته ام. She left her children in her aunt's care. اون فرزندای خودشو در واقع گذاشت خونه بمونند برای اینکه میخواست از عمش مراقبت کنه یا از خالش مراقبت کنه. آنت بچه عمه خاله میشه. She left her children. اون بچه هاشو گذاشت خونه بمونند یا ترک کرد. چرا؟ In her aunt's care. برای اینکه از عمش بتونه مراقبت کنه. I'll come back soon. خیلی زود برمیگردم. I thanked him for the nice present. من از اون برای اون حالا هدیه‌ای که داشت، هدیه بسیار خوبی که داشت، تشکر کردم. It is a typical Gothic church. این یک کلیسای گوتیک معمولیه. He was always on people's side. اون همیشه حامی مردم بود. He was always on the people's side. Whose shirt is this? این پیراهن مال کیه؟ Above all, logic requires precise definitions. Above all, مهمتر از همه، logic منطق requires precise definition. به یک سری تعاریف دقیق نیاز. My mother is sick in bed. مادرم در بستر بیماری، مادرم مریضه و توی رخت خواب خوابیده. اشاره که امیدواریم هیچ مادری هیچ وقت مریض نشه. It is our turn to laugh. حالا نوبت ماست که بخندیم. It is our turn to laugh. نوبت ماست که بخندیم. Don't play in the streets. توی خیابون بازی نکنید. I want to learn French. من میخوام فرانسوی یاد بگیرم. I was just thinking of a new job. من دنبال یک کار جدید بودم. Could you reduce the price a little? میتونی یه خورده قیمت رو بیاری پایین تر؟ Could you reduce بچه میشه کم کردن، کاهش دادن. The price a little. She takes a shower every morning. She takes. او هر روز صبح دوش میگیره. بچه دوباره از حال ساده استفاده شده. Takes و every morning، اون اسی که هست و اون every morning که داریم از نشانهای حال ساده است. حتما شما نیاز دارید که پلی لیست گرامر رو ببینید. Guess what he told me. حدس بزن چی به من گفت. We stayed overnight in Tehran. ما یه شب تو تهران اومده بودن خلاصه سفر کنن به تهران برای عید نوروز. We stayed overnight in Tehran. یه شب تو تهران موندیم. People were removing the snow on the street. مردم برف خیابونا رو پارو میکردن. بچه remove میشه برداشتن، حذف کردن. منتها اینجا اگه بخوام بگیم مردم برف خیابونا رو حذف میکردن یا برمی‌داشتن خیلی معنایی نمیده دیگه، درسته؟ بگیم people were removing on the snow on the street. مردم برف رو داشتن پارو میکردن. We swam in the lake. swam گذشته swim. ما تو دریاچه شنا میکردیم. I know all of them. من همه اونا رو میشناسم. Probably he will come soon. به زودی احتمالاً، probably احتمالاً میشه، شاید، احتمالاً اون به زودی بیاد. I am thinking of going abroad next year. من دارم فکر می‌کنم که سال آینده برم خارج از کشور. و 500 این جمله رو با هم داشته باشیم. You shouldn't speak so ill of him. شما نباید خیلی بد در مورد اون
صحبت میکردید. شما نباید ببین بچه speak so ill یعنی بد صحبت کردن، غیبت کردن پشت سر کسی میشه دیگه. میشه you shouldn't speak so ill of him، نباید خیلی بد در مورد اون صحبت میکردید. دو تا جمله دیگه باید بریم نشدن 500 تا. he's not tall، اون قدش بلند نیست و این حالا میشه بچه 500 این جمله. tomorrow is holiday، فردا تعطیل. tomorrow is holiday، فردا تعطیل. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. سال نو رو مجدد به همتون تبریک میگم و شما عزیزان رو تو ویدیو بعد میبینمتون. لایک و شیر و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. موفق باشید.